دید در جناح راست پرتاباتا رو انجام میده. نورالله امیری عبور میکنه. خود نورالله امیری فرصت برای بازیکن افغانستان، خیلی جنگنده کار کرد. نورالله امیری انصافا در مقابل بازی میکنه. زبیر امیری با دقت بیشتری بعد کار بکنیم. فیصل شایسته زد به جایی که دروازه‌بان محمود حضور داره. تیم ملی افغانستان یک ارسال خطرناک برای دروازه. حسن امین خوشبختانه توپر خواهد فرستاد. ذوالفهمی موقعیت دقیقه به وجود آمد و حالا تصویر دوباره در اختیار ما قرار داده شده. نورالله امیری فرصت برای بازیکنان افغانستان. وای عجب فرصت این خراب کرد خیبر امانی در آخرین دقایق نیمه حاضر باز بکنه. میرفت که اولین گل ملی خودش به ثمر برسانه. خیبر فیصل شایسته کماکان خوده. فیصل شایسته موقعیت، ببینیم تصمیم داور چیز. پنالتی اعلام نشد. همر مقابل ژاپن به دلیل مصونیت بازی نکرد، حضور در تایلند ترک کرد. فرصت برای یاران سنگاپور و سوپروی دروازه فرستاده میشه. ببینیم چگونه استفاده میکنن. پنجمین کورنر بازیکن سنگاپور و گل برای بازیکن سنگاپور از روی نقطه کورنر دروازه افغانستان در 71مین دقیقه. سرانجام باز میشه. این هم قانون نوجوان دنیای فوتبال هست که اگر گل نزنی گل میخوری. اینجا برخلاف روند بازی، برخلاف جریان دیدار و برخلاف بازی خوب بازیکنان تیم ملی فوتبال افغانستان، روی این ضربه کورنر این گونه دروازه افغانستان باز شد. سنگاپور 1 افغانستان 0. این ارسال کورنر است که میبینیم مدافعین نگرفته بودن همین بازیکنر و اون هم با این ضربه سر دروازه باز کرد. اینقدر فرصت خراب کردن باز برای افغانستان. اگر بازی را از ابتدا تا پایان ببینیم باور کنید در داور خواهد بود این نتیجه. یک بار دیگه ارسال زبیر امیری، توپ نمیرسه و برای فوتبال افغانستان. نورالله امیری یک ضربه از راه دور. خود حسن یک ارسال با پای چپ. جلال الدین شریعتیار موقعیت برای بازیکنان افغانستان در دهانه دروازه توپر برگشت داد. چون اما اگر اجازه نده که تمام هست. 4 دقیقه وقت تلف شده. بله همینجا داور ویسل میزنه و ما بازی باختیم، نباید میباختیم. خیلی بد شد، خیلی تلخ و نچندان قابل تحمل این مسابقه باختیم. خیبر امونی که 2 فرصت خراب کرد و سنگاپور به یک پیروزی شیرین دست پیدا کرد.